سلام و وقت بخیر خدمت دوستان عزیز و همراهان گرامی. جلسه تحلیل هفتگیمون رو آغاز میکنیم. در این جلسه یک نگاهی به چارت های اونس طلا و S&P، داو جونز، نزدک و همچنین یورو دلار و بیت کوین و اتریوم خواهیم داشت. از لحاظ فاندامنتالی اتفاق خاصی فعلا نیفتاده، دیتا نمیاد، دیتای NFP هم دوباره نیومد جمعه به خاطر تعطیلی دولت آمریکا. فعلا شک و شبهه هست راجع به این که آیا کاهش نرخ بهره ادامه دار خواهد بود یا نه. پس اون رو فعلا تا دیتا نیاد نمیتونیم بفهمیم. اگه دیتا بیاد و تورم پایین اومده باشه یا استاپ کرده باشه پیشرفتش، از طرفی از لحاظ اشتغال اوضاع آمریکا خوب نباشه، ما کاهش نرخ بهره رو خواهیم داشت و ادامه پیدا خواهد کرد. الان فاندامنتالی که بسیار مهمه و میتونه رو مارکت اثر بذاره این صحبت تعطیلی دولت آمریکاست. اگر یک لحظه قرار باشه که تعطیلی دولت آمریکا تموم بشه و به قول معروف دولت فدرال باز بشه، مطمئناً طلا اصلاح خواهد کرد، یعنی ریزش خواهد کرد و شاخص‌های سهامی به سمت بالا صعود میکنن، ایندکس دلار صعود خواهد کرد و یورو دلار به سمت پایین خواهد رفت. یعنی این جزو اون قسمت‌هایی هست، مواردی هست که شاخص‌های سهامی با ایندکس دلار با هم کورلیشن مثبت پیدا خواهند کرد. و مطمئنا خب بیت کوین، اتریوم و کریپتوها هم چون پشت سر استاک مارکت آمریکا حرکت میکنن، اونها هم به سمت بالا میتونن حرکت بکنن. پس تعطیلی دولت آمریکا رو زیر نظر داشته باشید. هر لحظه امکان داره که این به قول معروف تعطیلی تموم بشه، توی سنا یا مجمع نمایندگان یک چیزی تصویب بکنن و تموم بشه، یعنی با هم به یک نتیجه‌ای برسن. خب بریم برای تحلیل چارت طلا. در مورد اونس طلا از هفته پیش تا الان اتفاق خاصی نیفتاده. تحلیل همون تحلیل قبلی هست. یعنی چی؟ یعنی اینکه ترند اصلی به سمت حرکت به محدوده 3750 تا 3800 هست. اینجا یک منطقه رنج هست. گفتیم که اینجا شما مارکت پایین اومد و لانگ بکنید، بالا رفت سل بکنید و تو این رنج لذتش رو ببریم. ولی ترند اصلی به این سمت هست، یعنی اگه بازار رفت بالا قبل اینکه به این محدوده پایین برسه ما باید سل بگیریم. هفته پیش من خطی کشیده بودم اینجا که این خط گفته بودم اگه این زیرش بخوره بازار میره بالا، ولی بعد شما میتونید سلش بکنید. همچین صحبتی کردیم. ولی من چیزی رو که نگاه نکرده بودم اینجاست. قبل اینکه اون تحلیل رو بریم این منطقه است. میبینید ما اینجا در این چارت خب یه دونه 1 داریم، بعد رفته بالا 2 شد، خب بعد اومده حالا زیر 1 رو زد. ولی در چارت فیوچرز وقتی همونجا رو شما نگاه میکنید، اینجا رو میبینید که بازار یه 1 ساخته، بعدش اینجا چون 1 داشته خب بعد اومده دوباره اینجا یه 1 ساخته، بعد یه 1 ساخته، 2 ساخته، رفته بالا شده 3، اومده پایین. خب اینجاش رو بزنین یه بار دیگه ببینم. آها ببینید در فیوچرز شما یه 1 که ساختید، بعدش اینجا یه 1 ساختید، یه 2 ساختید، 1 2 3 و اومده پایین، زیر اینجا رو نزده. خب پس مشکلی نداره اگه بره بالا. پس در بالا رفتن مشکلی نیست. یعنی اگه رسیدیم اینجا خب میشه سل گرفت، ولی احتمالش هست که این بره بالا مستقیم.
خب بره به سمت چی؟ به سمت سیمتری ماکسیموم اینجایی که 1 2 3 داشتیم. ببینیم من این رو بزرگش بکنم. این 1 سفید رو میبینید اینجا؟ یه 1 سفید داشتیم. اون 1 سفید اومده اینجا شده 2، اینجا این 1 این 2. بعد ببینید اینجا تو فیوچر زیرش زده نشده، پس یه 1 2 سفید داریم. بعدش اینجا رو میگیریم یه 1 که رفته بالا اومده پایین شده 2، میتونه بره 3 بده. یعنی اونس طلا حق داره که بیاد اول به سمت 40 63 و حتی بالاتر بیاد تا 40 98، بعدش بره به سمت اون پایینی که ما منتظرش هستیم. پس یک منطقه اینجا میشه، من اینا رو الان توضیح میدم. یک منطقه میشه اینجا. خب یک منطقه هم که همین پایین هست دیگه، اینو کشیدیم قبلا. پس بازار اگه اومد در این منطقه، ما وظیفه‌مون اینه که سلش بکنیم با این استاپ همین 1 سفیدی که بالاست، یعنی 41 62. خب اگه اومد در این ناحیه، این ناحیه میتونیم اگه اومد تو این ناحیه سلش بکنیم، ولی باید استاپ رو همینجا بذاریم، این سبزه، یعنی 40 45 که احتمال هست که استاپ بخوره، ولی چون ریسک به ریوارد میارزه، خب ریسک به ریواردش میارزه، یعنی از این محدوده بخوایم یه سل بگیریم اینجا رو استاپ بذاریم، تی پی هم بیاد این پایین، ببینید به شما 1 به 11 چون میده ارزش داره که این رو ریسک بکنید. و اگه اومد بالاتر اونو استاپ خوردیم میتونیم از اینجا سلش بکنیم و دوباره این بالا رو استاپ بذاریم و این پایین رو به عنوان تی پی بذاریم که 1 به 4 به ما اینجا میتونه بده. حالا وقتی اومدیم بالا هم میتونیم یه یکی پیدا بکنیم وقتی ریزش شروع میشه که استاپ رو کوچیک بکنیم، یعنی بیایم زیر این یکی که تایید شد ورود بکنیم، این بالا رو استاپ بذاریم و اون استاپی که این بالا گذاشتیم رو منتقل کنیم پایین تر که استاپ کوچیک بشه، بتونیم حجم بیشتری ازش بگیریم. اینجا هم میشه این میتونیم طلا رو لانگ بکنیم، مشکلی پیش نمیاد. ببینید ما الان اینجا هم یه 1 داریم، اومده دوباره یه 1 ساخته، بعد اومده یه 1 2 ساخته، 1 ساخته، 2 ساخته، رفته بالا. خب این رو میشه اینجا دنبال لانگش هم بود و برم 1 دقیقهش رو کامل ببینم که اینجا چی داریم. ولی ریسکیه دیگه، اینجا شالا ارزش ترید نداره. خیلی وقتا نشستن کنار خیلی بهتره، شما منتظر یه پوزیشن خوب باشید. ببینید اینجا یه 1 ساخته برای ما، یه 1 بزرگ، بعدش اومده یه 1 اینجا ساخته. بعد بیایم ببینیم که آیا این رو باید با مگنت بگیره. میام اینجا این های رو میگیرم، این لو رو میگیرم، ببینم اینو داده. بله داد. این بالا بره اینو میده. خب پس اومده اینجا یه 1 ساخته. خب بعد اومده رفته بالا، یه 2 ساخته، رفته بالا، اومده پایین 2 رو زده، این شده یه دونه 1 برای ما. پس ما میتونیم این بالا بذاریم یه دونه 1، بعد بیاییم اینجا رو هم بذاریم یه دونه 1 مثلا نارنجی، بعد اومده بازار یه دونه 1 اینجا ساخته، بعدش 1 2 3 رفته بالا، اومده پایین اینجا رو زده، پس میشه یه دونه 1 یه دونه 2 دوباره یه دونه 1 2 3 بالا رو هم زده، اومده این پایین رو هم بسته. خب پس این رو هم کلش رو میتونیم یه دونه 1 بگیریم، مثلا سبز میگیرمش،
بعدش ببینید این پایین زده نشده، پس این بالا میشه 2 سبز. خب بعد اینجا دوباره یه 1 ساخته، مثلا اینو میذارم قرمز. خب بعدش هرچی که بوده اینجا رفته اومده زیر این رو زده. خب پس اینم میشه 2 قرمز. بعدش هم این پایین اینجا زده شده، بعد رفته بالا اومده پایین. خب پس بیایم این رو حالا 15ش رو ببینیم چی شد. خب ببینید چی شد. یه دونه 1 داره، دوباره 1 داره، 1 سبز، 2 سبز، 1 قرمز، 2 قرمز، رفته بالا 3 قرمز رو داده، اومده پایین. اگه بخوام اینو لانگ بکنم باید در این محدود لانگ بکنم و استاپش رو هم بیارم بذارم زیر 1 نارنج. نباید بیاد زیر 1 نارنجی بزنم. خب باید همون 1 2 بره بالا دیگه، نباید زیرش رو بزنم. اگه این اتفاق بیفته میتونیم روی ترید این برای لانگ حساب بکنیم که حالا من زیاد دنبال اینجور ترید ها نیستم، ترید هایی که نامطمئنه. دنبال ترید های اصلی هم ترندی هستم. یعنی اگه بازار بیاد این بالا سل میکنم، اگه بیاد این محدود سل میکنم. البته خب داریم میبینیم اگه اومد دیگه مستقیم رفت بالاشو زد دیگه سل نمیکنم، منتظر میشم بیاد بالای این سیمتری این بالا دنبال سل بگردم. و بعد اینکه اون سل رو هم انجام دادیم این پایین منتظر میشیم برای لانگمون. حالا احیانا فکر کنید بازار اومد اینجا اینجوری ریخت، اومد بالاشو زد، یعنی نقد زد و سل ما رو هم اصلا استاپ خورد. خب مشکلی نیست، این داره به من میگه که ما از این بالا که 1 اومدیم 2 رو نداریم، اومدیم نقضش کردیم. یعنی یه دونه برای ما 1، خب 1 2 ساخته و نقضش کرد. خب این از این خوبیش اینه میگه اینجا استاپ اصلیه، اون وقت این پایین، اون وقت من میام یه دونه پوزیشن سوینگ میگیرم، یعنی میام میگم آقا یه دونه اینو میگیرم، این دیگه از اون پوزیشن هاست که میگیم قطعیه و حله، اینو میگیریم میریم برای 5200، برای 5200 که سیمتری داریم و این رو هم توضیح دادم. این میشه یه پوزیشن سوینگ، ولش میکنیم. مثل کجا؟ مثل همون قبلیایی که انجام دادیم این کار رو. حالا دوستان گرفتن یا نگرفتن رو من اطلاعی ندارم، ولی خب ببینید اینجا همین پوزیشن رو دقیقا اینجا داشتیم، یه همچین اینجا بوده پایین تر. خب سوینگش این بوده، می اومد زیر اینجا رو میگرفت قشنگ استاپ و تیپیش هم 3000 رو یادم باشه 800 بود، یه سیمتری داشتیم 3800. این سوینگ یه دونه 1/7 داره میده بهم. خب بس طلا پس مشخص وضعیتش، بالا پایینش رو در موردش صحبت کردیم. ببینیم که در هفته‌های آتی چه اتفاقی برای طلا میفته. حالا بریم برای یورو رو هم یه بررسی بکنیم. قبل اینکه بریم برای تحلیل یورو، من تحلیل طلا رو قبل از باز شدن بازار انجام دادم براتون. بازار باز شده، الان که میخوام یورو رو بگیرم اومدم چارتش رو ببینم، به اون محدوده‌ای که گفتم برای سل نزدیک شد. ببین بالای 6080 رفت، گفتم اینجا هم کسی بخواد لانگ با 1 نارنجی که اینجا داریم میتونست لانگ رو بگیره. گفتم من زیاد وارد این قسمت ها نمیشم، در این محدوده گفتیم سل، در این محدوده لانگ اصلیه، یعنی به نظر من این بالا زده نمیشه. اگر هم زده بشه مشکلی نیست، یه استاپ نوش جام میکنیم و گفتیم بعدش یه دونه میگیم که کف بسته است، پوزیشن میگیریم برای بالای سقف. خب قبل اینکه بریم برای یورو یه ایندکس دلار رو نگاه بکنیم.
دیلی بذاریم. ببینید ایندکس دلار ما انتظار داشتیم که از این محدوده برگرده بره پایین، ولی گفتیم خب میتونه بیاد حالا این سایکل رو ببنده و بعد بریم به سمت این پایین برای اون مینیموم سیمتری که انتظار داریم. پس الان دلار داره به ما میگه که یه بالای دیگه داره، خب یه بالای دیگه داره. پس الان وقتی یورو رو داریم نگاه میکنیم، در یورو هم میگیم خب یه پایین دیگه داریم، یعنی احتمالش زیاده که یورو بیاد تو این محدوده 1.14. زیر اینجا رو بزنه یا نزنه در تحلیل کلی که به سمت بالاست تأثیر خاصی ایجاد نخواهد کرد، خب ولی احتمالاً زیر اینجا رو نزنیم. حالا در ادامه ببینیم که بازار چه کار خواهد کرد. میریم برای تحلیل شاخص‌های سهامی. شاخص‌های سهامی مهمه برامون به خاطر اینکه بر اساس اون میتونیم روی کریپتوها هم نظر بدیم. از داو جونز شروع میکنیم. این هفته پیش بود که اگر یادتون باشه گفتیم که یه بیس ساختیم، 1، 2 و 3 زرد. مینیموم سیمتری رو گذاشتیم، گفتیم به این منطقه خواهد رسید که رسید. گفتیم اگه بالا اومد در این منطقه گفته بودیم منطقه سل هست، میتونین سل بگیرید، استاپ رو باید بذارید اینجا. الان هم که لانگشون پایین شد دیگه، حالا جمعه بود ما تحلیل نداشتیم، منظورم تحلیل ویدیویی نداشتیم، ولی این پایین مشخص بود یه یک سعودی که ساخته بود. وقتی شما در یک محدوده ای هستی که سیمتری تموم میشه، با اولین یکی که میبینی باید ورود بکنی، با اولین یک ورود بکنی. ببینید یک به این قشنگی اینجا ساخته، بالاش که خورده برای ما ورود بوده، یعنی میشد این رو لاین کرد، اینجا ورود، استاپ و دیگه ولش میکردید. حداقل تیپیش هم همین بود که جمعه داده بود. یعنی چی؟ یعنی اومد این سایکل رو بست. خب ولی تیپی این بالاتر بود. چرا؟ چون شما ببینید یه بیس داری، یک بیس رالی ها معمولا وقتی این رالی که انجام میشه برمیگرده بالای دوش رو میزنه. پس تیپی میگه به من بالاتره. از طرفی ما اینجا یه دونه یک قرمز داریم، یک آبی داریم، بعد یک قرمز، دو قرمز، رفته بالا، سه قرمز، اومده پایین. اینجا زیر 2 رو نزده، ولی در فیوچرز حتی این زیر 2 رو هم زده و ما این بالا الان 2 آبی رو داریم و احتمال بالا یعنی 80-90% ما داریم میریم به سمت این بالا رو زدن. احتمال پایین تر چیه؟ اینه که بازار مثلا یه بالایی بزنه بیاد پایین 3 سفید رو بده. منظور من 3 سفید چیه؟ اینه که ما الان اینجا دقت بکنید، اینجا الان 2 سفید رو داریم. ما الان 2 سفید رو داریم. اینم برداشت با خودش بود. 2 سفید رو داریم. کدوم 2 سفید؟ این یک سفید که هست اینجا 2. شاید این 3 سفید رو هم بده که فکر نمی کنم این اتفاق بیفته، یعنی بیاد اینجا 3 سفید بخواد بره، مگر اینکه بازار نیاز به گرفتن حجم و زمان بالا رفتن داشته باشه، یعنی هنوز وقت بالا رفتنش نباشه، ولی ترند رو به سمت زدن سقف داره نشون میده. خب الانم برای این کسی که اگه لانگ داره باید نگاه بکنه، اولا بشموره، دوما این بالا دست آسیاست، لندن اومده یه بالاش رو یکم زده، احتمالش هست که اول بیایم پایین زیر آسیا رو بزنیم بعد بره بالا نیویورک. حالا نیویورک هر جا کارش تموم شد احتمالا در این منطقه کارش تموم بشه،
بیفته بازار، یعنی اصلاحش رو انجام بده، که اون رو در 1 دقیقه دوباره ببینیم. یک شمارش ساده میکنیم، میگیم که اینجا یک سفید سعودی، اینجا دوباره یک میذاریم، یک زرد مثلا، بعد اومده اینجا ببینید یه یک ساخته رفته بالا، 2 3 اومده پایینشو زده، میشه 2 زرد، اینجا میشه 2 زرد. بعد چی کار کرده؟ بعد اومده دوباره یه یک اینجا ساخته، یک نارنجی میذاریم مثلا، بعد رفته بالا، اینجا ببینید این پایینم یه یک داره، اینجا 2 3 رفته بالا رو زده، میشه 2 نارنجی. خب الان ببینید برای میایم سیمتری ها رو میگیریم، 1 2 زرد، سیمتری مکسش رو هنوز نداده، اینو میذاریم، میگیم سیمتری ماکسیموم، زرد رنگ بمونه، بدونیم که اینجا احتمال هست واکنش ببینیم. میایم نارنجی رو هم میبینیم، اینم نارنجی، سیمتری مینیمومش همین بالاست، مینیموم، و میایم مکسش رو هم میندازیم، اینم سیمتری ماکسیموم، میذاریم ماکس برای نارنج. حالا میریم 15 دقیقه دوباره ببینیم محدوده هایی که داره نشون میده برای ما، یعنی بازار توانایی اینجا اومدن رو داره و حتی میتونه حجم بگیره، یک شادو هم بزنه، این بالا رو بزنه. خب الان شمارش داره به ما چی رو نشون میده؟ داره میگه که یه 2 سفید این بالا شکل خواهد گرفت، بازار میفته، باید اصلاحی اندازه این اصلاح و این اصلاح رو به ما بده که بشه تازه 2 سفید، بعد بره برای 3 سفید. به خاطر همین ترندی که داره نشون میده هنوز به سمت بالا جا داریم، پس احتمالش هست که داو جونز تا این بالا رو بیاد و حتی بره بالاتر. خب بر اساس شمارش میریم، اگه 2 سفید شکل گرفت، بعد 2 سفید رفت بالا، هر جا ضعف دیدیم یا دیدیم که داره ساختار نزولی نشون میده در سیمتری های سعودی، یعنی فکر کنید که مثلا 2 سفید اینجا که کشیدم ماکسیموم سیمتری این 2 سفید شکل بگیره. خب اینجا رو میذارم 2 سفید، این مثال فرض میگه. خب میایم اون وقت که اون وقت 2 تا سیمتری داره، یکی اینجاست، خب یعنی بالای اینو بزنه، یکی هم چی؟ یکی هم ماکسیمومه که وقتی از اینجا میفته باید ببینیم از کجا میخواد برگرده. وقتی برگشت یه سیمتری ماکسیموم هم میتونیم براش بذاریم، یعنی اینو بیاریم مثلا بذاریم اینجا، بگیم بله میاد سقف رو هم بزن. خب یه نکته هم اینه که اگر احیانا بازار یک سفید داد، اومد 2 سفید رو داد، رفت پایین اومد بالا، در مینیموم سیمتری که از اینجا میذاریم، یعنی یکم بالاتر اومد این بالا رو زد، برگشت زیر اینو زد، یه دونه یک کرد، باید حواسمون باشه 2 تا احتمال داره، تا بالای این رو دوباره نزنه نمیتونیم بگیم سقف رو میزنیم، اون وقت احتمالش هست که برگردیم بریم اون 3 سفیدی که اینجا گفتیم رو پایین بده، یعنی اون وقت ما اینجا باید خروجمون رو بکنیم در سیمتری ها، همیشه گفتم در سیمتری ها همیشه خروج بزنید، منتظر بشیم بازار بهتون بگه میخوام چیکار کنم. بعد که بازار برگشت پایین، اون وقت میفهمیم که میخواد یه یک سعودی جدید بسازه یا میخواد بره پایین برای 3 سفید. یعنی اگه رفت اینجوری کرد اومد پایین تا بالاش رو دوباره نزده چون یه یک جدیده، نباید دیگه لانگ، باید منتظر شو این بالا رو بزنه، شما اون وقت اینجا ورود میکنی، اینجا استاپ میذاری و میری که بالای این سقف رو بزنی. برای داو جونز، نزدک و S&P هم دقیقا همینه. شما شمارش های اینا رو که من زدم رو چارت رو بزرگ کنم، شمارش ها رو هر کسی میخواد داشته باشه، ببینید
ما از این بالا یه 1 2 قرمز داشتیم، بعد 1 سبز داشتیم، بعد 1 زرد، 2 زرد، 3 زرد رفت بالاش رو زد. ببینید وقتی یه بیس میسازی یه رالی میکنی بالای 2 رو معمولا میزنه تیپیه. شده 2 سبز، دوباره اومده یه بیس ساخته، یه دونه اینجا یه 1 ساخته، 2 ساخته، رفته پایین و کارش رو تموم کرده. یعنی این 2 سفید، این 2 سبز، خب اینجا شده 3. خب نزد S&P به شما نمیگه که من این پایین جا دارم، نباید بره پایین. این چرا؟ شمارشش داره اینو میگه. شمارش S&P نمیگه من هنوز جای پایین دارم، شمارشش تموم شده. 1 2 قرمز داره و بعد 1 2 3 سبز داره، تمومه، نباید بره این پایین رو بزن. میتونه S&P برگرده ولی کفو نزنه، برگرده بالا، ولی داو جونز اونور کفش رو بزنه. چرا؟ چون نزدک اینور مثلا نره دیگه پایین تر. در نزدک هم دوباره دقت بکنید عین S&P کارش تمومه. یه 1 2 سفید بالا داشته، یه بیس سبز ساخته، 1 آبی، 2 آبی، رفته 3 آبی، این بالا شده 2 سبز، دوباره یه بیس ساخته، یه 1 2 نارنجی ساخته، دوباره یه 1 2، تمام اومده بالا. این هم داره بالا رو نشون میده. و از طرفی پشتش رو نگاه بکنید، یه 1 آبی اینجا داره، بعدش 1 سبز، 2 سبز، البته ببخشید این اشتباهه، این 1 اینجاست، عین S&P شمارش نزدک. و این بالا، این چرا رفت؟ این بالا 2 آبیه، شده 2 آبی. این پایین رو نباید میزد، این رو میتونست بزنه، هیچ مشکلی پیش نمی اومد. میبینید که همه سیمتری ها رو پاس کرد و بازار به سمت بالا برگشته. ببینیم این سیمتری سبز رو هم بکشم. این سیمتری، ببینید این سیمتری رو هم پاس کرده و سیمتری داخلی 1 2 نارنجی رو هم ببینید اومده داده، بعد برگشته. این هم داره میگه که ما یه بیس اینجا ساختیم، 1 آبی، 2 آبی، میخوایم بریم بالا به سمت 3 آبی. اینم که به قول معروف بالا رو داره برای ما نشون میده. خب این داره چی میگه؟ میگه که ما از رو نزدک داریم میبینیم که آقا ترند به این سمته، بعدش میتونه دوباره بیاد پایین. پس وقتی نزدک اومد بالا رو زد، به این بالا رسید، ما باید ببینیم که چارت های بیت کوین اتریوم کجا هستن. خب مثلا اگر چارت های بیت کوین اتریوم یه 1 نزولی داره، یه 2 شده برگشته به اینجا که رسید، نزدک هم سقفش رو زد و به تیپی سیمتری رسید، شما باید خروج بزنید. و اگر یه 1 نزولی داره اومده پایین، بیت کوین اتریوم بالاش رو زد، وقتی که نزدک سیمتری صعودیش تموم شد، دوباره خروج میزنید. فقط میدونید که به سمت بالا قراره دوباره حرکت کنیم، بازار افتاد دوباره میخریدش، باهاش میرید بالا. که معمولا بهتر این کارها رو به صورت پله‌ای انجام بدید که اگر نقطه ورودتون درست نباشه بتونید با پله‌ای و میانگین زدن این چی میگم بهش، سودتون رو ماکسیموم بکنید. خب بیایم برای خود بیت کوین رو هم ببینیم. بیت کوین ما انتظار داشتیم که به این سیمتری که اینجا رسم کردیم برسه. خب ولی سیمتری که اومده بهش واکنش داده، به نظر میاد که این سیمتری باشه. یعنی اینجا رو انجام داده، اومده از این سیمتری برگشت. خب جایی که بازار اینجوری میفته
یکم شمارش سخته، به خاطر همین باید چند تا چارت رو با هم دید. خب از طرفی اومده اینجا یه بیس ساخته، بالاش رو زده و بر اساس همین صعود فعلا باید برید. یعنی اگه تا صعود نقض نشده مشکلی پیش نمیاد، ولی این همون جایی که بهتون گفتم. شما فکر کنید یه یک نزولی دارید، اومدین پایین، این تموم شده داره میاد بالا. اگه در این محدوده نزدیک به سیمتری صعودیش رسید و تمام شد و خروج بزنید. خب شما میشینید اون وقت کنار. بعد این که اینجوری شده اگه رفت بالاش رو زد، مطمئن باشید اصلاح میده و شما در اصلاح دوباره ورود میکنید، باهاش میرید بالا. و اگرم که نه بالاش رو نزد، خب میاد پایین به این محدوده 92 که گفتیم میرسه، از اونجا میره بالا. همین رو برای اتریوم هم داریم. اتریوم رو هفته پیش یه سیمتری دوتا براش رسم کردیم، از دومین سیمتری 3100 برگشته. دوباره شما برای اتریوم هم این رو در نظر بگیرید. این یکه اومده پایین، اگه بالاش رو زد تمام میریم بالا، اگه نزد میتونه دوباره از این منطقه بیاد پایین و به منطقه 2600 برسه که اونجا به نظر من دیگه آخرین جاه. ولی من فکر نمی‌کنم اتریوم پایینی داشته باشه، حتی این پایین رو هم براش نمیبینم و به نظر من اتریوم به سمت 6400 خواهد رفت که اگه از همینجا هم بره دوبل میشه پول پله‌ای حتما خرید کنید. مثلا دوستانی که صحبت کرده بودیم اینجا پله‌ای اگه ورود کرده بودن، خب همین الان تو سود بودن، پله بعدیشون رو هم نگه دارن احیانا برای 2600 اگه همچین اتفاقی بیفته. بقیه کریپتوها آلت‌ها رو هم میتونید بر اساس تحلیل اتریوم، اونایی که در بستر اتریوم هستن و اونایی که در بستر بیت کوین هستن، بر اساس تحلیل بیت کوین خرید و فروش بکنید. ترند رو از بیت کوین اتریوم بگیرید، در اونها ورود و خروج بکنید. لازم هم نیست از اون ساختار داخلی خود اونها رو بررسی بکنید. خب امیدوارم این جلسه براتون مفید واقع شده باشه. من تقریبا میتونم 99% حرفایی که دارم اینجا تحلیل براتون انجام میدم رو در همون جلسات آموزشی اینا رو گفتم. فقط این صحبت اینه که شما باید اینها رو قدم به قدم انجام بدید، همش رو رعایت بکنید و به صورت یک پکیج نگاه بکنید. وقتی من میشمرم هم میبینید از همه اجزا دارم استفاده میکنم که اونجا توضیح دادم، راجع به سیمتری ها، راجع به دوبل سیمتری ها، راجع به نوع شمارش که سایکل رو میبندم یا سایکل رو نمیبندم، راجع به همه اینا صحبت شده. به عنوان یک پکیج در نظر بگیرید و انجام بدید، تمرین بکنید. واقعا روشی هست که بهتره که روش تمرکز بکنید، جواب میده، در همه جا جواب میده. دیدین که در بورس ایران هم منطقه‌ای که برای سهم اهرم گفته بودیم که در دوبل سیمتری حتما میفته، بازار افتاد و داره اصلاح نود 2 رو میده. منظور در همه بازارها داره جواب میده، به شرط اینکه وقت بذارید، تمرین بذارید و کاملا دیگه چشمتون عادت بکنه به حرکت هایی که در مارکت هست. اگر سوال، پیشنهاد یا انتقادی داشتین در کامنت ها من رو با من در میون بذارید. کانال من رو فالو داشته باشید، سابسکرایب بکنید و زنگوله رو بزنید که وقتی تحلیلی یا ویدیویی آپلود میشه زودتر ازش مطلع بشید. تا جلسه آینده، خدا.